آقا توی این قسمت برنامه استاد چون همونجوری که رو تامنیل دیدیم میخوایم یه سری از سایت های ترسناک و خیلی پشمریزونی رو براتون معرفی بکنیم که زیاد جایی ندیدین اینا رو، یعنی تضمینی این سایت ها رو ندیدین. فقط خواهش میکنم که داخل این سایت ها نرید، واقعا چیز خوبی نیستش. ما فقط معرفی میکنیم اینا رو به عنوان سرگرمی. پس حتما تا آخر این ویدیو همراه ما باشین و لایک فراموشتون نشه. درود دوستان، اینجا استاد شو. طبق معمول من شایان هستم. منم جی هستم و اولین سایتی که میخوام براتون معرفی بکنم اسمش هست humanleather.co.uk. همجوری که میبینید لینکش هم تو دیسکریپشن هست، ولی باز توصیه میکنیم که وارد این سایت ها نشین. این سایت چیه؟ میاد چرمای انسانی میفروشه، مثلا محصولاتی مثل کیف پول و نمیدونم کمربند و محصولات چرمی که واقعا خیلی ترسناک. چقدر میتونه یه آدم مریض باشه که این کارا رو انجام بده که بیاد بخره اصلا اینا رو؟ حالا سوال میشه که از کجا اینا پیدا شده، یعنی کی چرما رو میاره؟ یه سری افراد میان داوطلبانه با اینا قرارداد میبندن که اهدا کنن پوست خودشون رو بعد از مرگ، مثل یه جورایی مثل اهدای عضو میمونه. اینا میخرن و این کار رو میکنن. واقعا دیگه به قول خودت پشمیزونه. سایت بعدی که میخوام بهت معرفی کنیم سایت opentopia.com. این سایت از طریق لایو بهتون نقطه به نقطه های شهر رو نشون میده. چیز جالب و ترسناکی که هستش تو این داستان اینه که بعضی اوقات به دوری مدار وسایل شخصی یه فردم دسترسی پیدا میکنه و به شما نشون میده و اصلا توصیه نمی. لینکش تو دیسکریپشن هست، همه سایت هایی که میگیم لینکشون تو دیسکریپشن هست، ولی نکته این سایت اینه که اگر واردش بشین میگن که ممکنه به خود به شما هم دسترسی پیدا کنن دوربین شما، برای همینه که میگن همیشه دوربینا رو بپوشونین. پس خیلی مراقب باشین و اصلا تو این سایت وارد نشین. آقا skywaybridge.com، skywaybridge اسم یه پله توی آمریکا که افراد زیادی رفتن روی این پل خودکشی کردن، همینجوری که دارین رو تصویر میبینین. حالا این سایت که واقعا نمیدونم چرا وجود داره میاد لیست افرادی که تا حالا روی این پل خودکشی کردن رو میده و اینجاش هم خیلی باحاله که آموزش میده افراد چجوری از روی این پل برن خودکشی. چقدر مریضن که میتونن این آموزش ها رو به مردم بدن. اصلا یعنی چی؟ بعد چرا این سایت هست و قانونیه، یعنی وجود داره و اینا؟ این سایت ازتون لایف استایلتون رو میپرسه، اندازه وزن و قد و رژیم غذایی و اطلاعات روزانه که انجام میدید، بعد در آخر تاریخ مرگ رو بهتون میده، حتی دقیق ثانیه دقیقا تاریخ مرگتون رو با روز شمار میگه. بعد جالبیش اینه که میتونید براتون روز شمار میذاره، یعنی بهتون نوتیفیکیشن میده، میگه مثلا یه سال مونده، یه ماه مونده، دو روز مونده تا بمیره. باعث افسردگی میشه به نظر. آره خوب نیست، طرف مریض میشه اگه این چیزا رو بدونه. این که قطعا دریوریه، چرت و پرته، یعنی چیز آشغالیه، ولی به نظرم آدم نباید بره. حالا ولی لینکش هم تو دیسکریپشن هست، احتمالاً دیده باشین، سایت خیلی معروفه. ولی شما نرید خواهش. آره. نمیدونم چرا لینکشو میذاریم تو دیسکریپشن، ولی خب هست، شما نرید. خب creepypasta.com این سایت میاد، خیلی واقعا ترسناکه، آدم میترسه واقعا. این یه سری داستانای ترسناک اونجا وجود داره، ولی یه حالت پلتفرمیه که افراد میان تجربیات خودشون و داستانای ترسناکی که برای خودشون واقعا اتفاق افتاده رو مینویسن. به نظر حالا واقعیت داره این داستانا؟ نه نمیدونم، واقعا نمیدونم، یعنی چیزیه که یه نفر دو نفر نیست که، یه عالمه آدم میان فقط برای اینکه داستانای ترسناک واقعی. به نظرم اگرم حقیقی نباشه ذهن مریضی دارن اینا که این داستانا رو می‌نویسن واقعا، و کسی که میره اون کسی که خواننده است ما واقعا نمی‌دونم
قطعا تاثیر میذاره و میذاره دقیقا تو زندگی تاثیر میذاره. playcrashinfo.com این سایت میاد داخل این سایت جوریه که صدای سقوط هواپیما و یه سری عکسای از سقوط هواپیما هستش که نشون میده. نکته خیلی ناراحت کننده غم انگیزش اینه که صدای اون جانباختگان موقع مرگ و صدای تلفن زدن و عکساشون هم هستش. یعنی واقعا یه لحظه خودتونو بذارین، مثلا یه نفر سقوط کرده هواپیما مرده، بعد اینا میان از زج کشیدن صداش و تصویرش و تاریخ دقیقش و اینا رو، یعنی همچین جایی هر که فقط مخصوص ایناست این سایت ها. واقعا مریضم، من ازتون خواهش میکنم نرید. بریم بعدی؟ بریم. فیلم ماتریکس رو که دیدی؟ آره من میشه نرده باشم. خب این چه تأثیری داشت رود این فیلم؟ یه جوری رو مخم کار کرده بود انگار که واقعا توی یه دنیای مجازی ما داریم. دقیقاً هر کسی که این فیلمو دیده حتما یه بار همزاد پندری کرده که نکنه واقعا این، یعنی یه همچین فریکی برداشته. این سایت اسمش هست simulationargument.com. چی کار میکنه این سایت؟ میاد به شما دقیقاً مثل همون فیلم ماتریکس ثابت میکنه که همه ما داریم توی یه فضای مجازی زندگی میکنیم که واقعی نیست. حالا چجوری این کارو میکنه دیگه چیزیه که توضیح دادنش اینجا سخته. و وقتی میرین توی این سایت دقیقاً مثل دیدن همون فیلم به این فکر وامیرین که نکنه واقعاً ما توی یه دنیا مدت تا فکرتون رو مشغول میکنه. دقیقاً احساس میکنین توی ماتریکس دارین زندگی میکنه. webkeyrobinlines.com این سایت خیلی عجیبه. همین که شما واردش میشید شما رو هک میکنه، مثلا بهتون میگه موبایلتون چه نوع، ساعت دقیق میده، موقعیت مکانی میده، حتی حجم اینترنت، سرعت اینترنت، همه چی، همه اطلاعاتتون رو بهتون میگه، لیست میکنه براتون. بعد خیلی خطرناکه، بعد ازتون درخواست میکنه که از یه عکس به ما بدین از خودتون که ما اطلاعات بیشتری بدیم. به هیچ عنوان این کارو نکنید. میتونن خیلی سوء استفاده ازتون کنن. اصلا وارد این سایت نشین با اینکه لینکش تو دیسکریپشن هست. خب این سایت اسمش هست whiteanimal.com. اگه خیلی هیجانتون برای چیزای ترسناک زیاده که دارین این ویدیو رو نگاه میکنید میتونید وارد این سایت بشین. دقیقا یه فضایی رو برای شما درست کرده، یه بیمارستان متروکه خیلی مریض و ترسناکیه که شما اینو میتونید لایف تماشا بکنید و بعدش اینجاست که تردد روحا و جنا و این چیزایی که اونجا رد میشن هم میتونین ببینین. خیلی فضای ترسناکه. به نظر من سازندش این کارو کرده که بازی بده یه جور آدم رو بترسونه. دقیقاً. شما اگر شب با هدفون تنها یه جای تاریک این کارو انجام بدین قطعاً میترسین. آدرنالین خونتون میره بالا. شب خوابتون نمیبره. اگه تا این لحظه برنامه ما خوشتون اومده و دیدید لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. لطفاً کامنت معنادار انگلیسی بذاری چون یوتیوب به ربات شما رو تشخیص میده و سابتون رو میریزه. حتماً هم چک بکنید که سابسکرایبتون نریخته باشه به خاطر استفاده از وی پی ان های مختلف ممکنه ریخته باشه، و اینکه زنگوله نوتیفیکیشن هم روشن بکنید که ما ویدیو جدید گذاشتیم اولین نفر متوجه بشین بتونید بیاین ویدیو ما رو ببینید. discord.com این سایت انقدر مریضه که فیلم‌های جنایت‌ها، ترورها، اعدام‌ها طبق لوکیشن میاد اینا رو میذاره، مثل سنگسار، جنایتایی که داعش کرده، صدام کرده، این چیزها رو برای شما میذاره و شما میتونید داخل اون سایت ببینید که ما پیشنهاد نمی‌کنیم. دقیقاً یه پلتفرمیه مثل همین مثلا یوتیوب که شما میتونید فقط این چیزها رو ببینید. حتی لوکیشن ایران هم داره که توش مثلا از اعداما و چیزایی که مثلا اعدامایی که تو ملای عام انجام دادن رو داره نشون میده. و اینکه کلا خیلی هم خیلی سایت معروفی هم هست، فقط از جنایت و قتل و اینا اینو میده. دیدنش روحیه قوی میخواد. hashima-iceland.co.uk جزیره اشباح ژاپن. این سایت هم دقیقاً یه چیزی مثل همون بیمارستانیه که تعریف کردیم. این دفعه به جای اینکه بیمارستان باشه شما رو توی یه جزیره تصویر میکنه، یه جزیره که توش علاوه بر اینکه اشباح داره پوینتش نسبت به قبلی اینه که این صداهای سبودی هم برای شما طراحی کرده. یعنی واقعا اگه به نظر من نرین توی این سایت، اگه میخواین برین حتما شب تنها با هدفون
این کار انجام بدین و تجربه صدای سبودی واقعا یه احساس خیلی ترسناک و وحشتناکی رو برای شما درست میکنه. xrider.com این سایت خیلی عجیب و غریبه. یه کلیپ فقط داخلش داره، اونم از یه دختریه که خونالوده همراه با یه آهنگیه که وحشت بهتون ایجاد میکنه و خیلی ترسناکه. حالا داستانش چی بوده این؟ داستانی نداره، فقط همون یه دونه کلیپ تو سایته که کسی هم متوجه نشده. ببین یه سایت فقط اومده یه دونه کلیپ گذاشته اون دختر رو. نرید واقعا این سایت ها رو واقعی تکرار میکنیم دو حتما واردشون نشید. lastmealsproject.com به معنی آخرین وعده غذایی. این سایت جزء سایت هاییه که من میخواستم چکش بکنم برای ویدیو، واقعا حالمو به هم زد. ماجراش چیه؟ میاد آخرین وعده غذایی آدما رو به علاوه عکس خودشونو که مردن میذاره کنارشون. این آدم آخرین وعده غذاییش این بوده. واقعا خیلی چیز وحشتناک. خیلی تابلوه. یکی این فیلمو ببینه بعد هر بار که غذا بخوره فکر می‌کنه این آخرین وعده غذاییشه. به نظرم کوفتش میشه اون غذا. همون آدمو به فکر فرو میبره دیگه. واقعا چیزای وحشتناکیه که ما ازشون اصلا نداریم. افسردگی برای آدم ایجاد می‌کنه. magiboom.com این سایت هم واقعا خیلی عجیبه. مثل اون ویدیو قبلیه که گفتم تو اون سایت هست، توش دو تا ویدیو گذاشتن. یکیش یه زنیه که داره به دوربین فقط نگاه میکنه. همین. خیلی ساده همین، فقط داره به دوربین نگاه میکنه. ویدیوی بعدی یه مردیه که داره زرج میکشه و به زمین داره چنگ میزنه. مثلا دیوانه وار داره چنگ میزنه. بعد این ویدیوها واقعیه. یعنی چیز مثلا ساختگی نیست، فقط اینکه این آپلود شده تو اون سایت بعد اینکه فقط همین دو تاست واقعا چیز وحشتناکیه به نظرم. comic.naver.com سایتیه که کره‌ای هم هست و کمیک میذاره. ماجرا اینه که کمیک های اینا در واقع داستان اشباح و خودکشی های مردم و ماجراهای ترسناکی که واقعا باش درگیر شدن بوده. چیز ترسناکتر این که حتی اطلاعات دقیق اون آدم ها، آدرسشون، ساعتشون، چجوری مردن، کجا مردن، همه چی هست توش و داستانای کومیکه. اتفاقا خیلی هم معروف و خیلی هم پرطرفداره. میدونیم که کره‌ای ها خیلی علاقه دارن به افسانه های اشباح و اینجور چیزا. columbinesite.com تو کولومبیا یه کشتار دسته جمعی تو یکی از مدرسه ها اتفاق افتاد که داخل این سایت صداهای بچه ها رو گذاشتن، تصویرهای دلخراشی که بچه ها گذاشتن، عکسایی که گذاشتن، تماسایی که به 911 زنگ زدن و التماس کردن. واقعا خیلی دلخراش بودش. اصلا آدم نمیتونه واقعا مثلا صوتا رو مخصوصا گوش بده. یه سری بچه زنگ زدن دارن التماس، خیلی خیلی ناجوره واقعا. واقعا تو روحیه آدم تاثیر میذاره. بعدی سایت اومده تخصصی فقط برای اینکه اینا رو بذاره منتشر کنه. چرا؟ مریضم، واقعا مریضم. خب آقا توی این سایتی که تو دیسکریپشن میذارم لینکش خیلی بلنده، texas.gov اصلا یه چیز طولانیه. این سایت مزخرف یه آرشیو حرفا و اعترافای لحظه قبل از اعدام آدم هاست. یعنی اعدامی ها قبل از لحظه اعدامشون اومدن یه حرفایی زدن، یه اعترافایی کردن، یه چیزایی گفتن که کف میکنه آدم. قشنگ اومده آرشیو کرده با اسم و مشخصات، دقیق این اینجوریه تو این تاریخ فلان. حالا ببینید متوجه میشید، البته نبینید. خیلی خیلی چیز وحشتناکیه به نظرم. حالا نمیدونم چه سیاستی بوده، چه علتی بوده که اینو گذاشتن، ولی واقعا اگه تا این لحظه ویدیوی ما رو تماشا کردین معلومه که خیلی دوست دارین مطالب ترسناک رو دنبال کنید. ما حتما مطالب ترسناک بیشتری میذاریم و اونجوری که شما دوست دارین. فقط کافی نظرتون رو برای ما کامنت بکنید، لایک فراموشتون نشه و اینکه
ما رو سابسکرایب کنید و کانالمون زنگوله رو عضو بشین، زنگوله نوتیفیکیشن هم روشن بکنید که هر موقع برنامه جدید آپلود کردیم اولین نفر متوجه بشین و بیاین برنامه رو ببینید. کامنت انگلیسی معنادارم حتما یادتون نره به خاطر اینکه یوتیوب ربات تشخیصتون نده. خیلی مخلصیم.